سلام دوستان همراه، با من باشید با ادامه این سری آموزش های آمادگی برای کنکور عملی هنرمند ناصر احمدزاده. طراح نقاش آموزش مجسمه ساز هستم. این سری آموزش ها رو هم با من باشید، تمرین و تکرار بکنید. خواهشم فقط توی فضای کانالم ببینید، دانلود نکنید به هیچ عنوان و لایک و کامنت یادتون نره. خب دوباره این کار رو پی میگیریم، ادامه میدیم با هم دیگه. یک مقدار حالا بیشتر میتونم وارد جزئیات بشم، جزئیات سر و صورت، تیرگی ها. دوستانی که تازه به جمع ما به کانال من پیوستن، حتما باید شما روی کردی به ویدیوهای قبلی داشته باشید و حتما اونها رو ببینید، یعنی پیش زمینه هستن اونها. شما باید اونجا حتما چهره رو به این شیوهی که من آموزش دادم حتما حداقل مروری بکنید اگر از قبل هم کار کردید، و همچنین فیگورها رو و همچنین سری آموزش های کنکور عملی که من پارسال انجام دادم برای دوستان، اونها هم توی پلیلیست آموزشی من هست، توی کانالمون مونده. اونها رو هم ببینید چون که پیش زمینه فوق‌العاده خوب و لازم و ضروریه برای یاد گرفتن حتی این مطالب و همچنین کاربردی برای جلسه کنکور عملیتون. امیدوارم که دقیقاً توصیه هایی که من میکنم رو به کار ببرید، همه رو عملی بکنید و نتیجه عالی بگیرید. خیلی خوب، شیوه استفاده از مداد رو دقت کنید، جهت حرکت دست، نوع استفاده از مداد، خط کشیدن ها و همه میتونه فوق‌العاده توی کارتون تاثیرگذار باشه. خب در مورد رنگ هایی که شما میبرید با خودتون سر جلسه این توضیح رو بدم که به عنوان رنگ زیاد با خودتون نبرید، سرتون رو شلوغ نکنید با رنگ زیاد، با انتخاب های زیاد خودتون رو سردرگم نکنید. از همین الان باید رنگاتون رو محدود بکنید. درسته برای یک نقاشی کامل شما باید تنوع رنگی داشته باشید، انواع رنگ داشته باشید، ولی شما اونجا قرار نیست یک نقاشی خیلی کامل و پرکار کار بکنید و کسی این انتظار رو از شما نداره و به هر حال زمانش رو ندارید. باید زمان رو تقسیم بکنید که بتونید به تمام جوانب کارتون برسید. تعداد کم، مختصر و مفید با خودتون رنگ ببرید و رنگ ها رو کامل مسلط باشید. از همین الان تمرینی که دارید میکنید با همون رنگ ها، دقیقا همون مارک، همون رنگی که دارید، قبل از مثلا چند روز قبل از شروع آزمون رنگ جدیدی نخرید. اگر قرار رنگی تهیه بکنید از الان تهیه بکنید. لطفا نپرسید چه مارکی، بستگی به هزینه‌ای که میخواید بکنید میتونید رنگ تهیه بکنید. و اینکه این را در نظر داشته باشید کاغذهایی که بهتون میدن معمولا کاغذهای نازک و خیلی خیلی معمولیه. همچنین شما این تعداد رنگ محدودی رو که از الان باهاش تمرین میکنید دیگه اینقدر باهاش باید کار بکنید که به قول معروف به صورت چشم بسته هم بتونید رنگ ها رو بشناسید و انتخاب بکنید. دیگه اونجا توی انبوهی از رنگ سردرگم نشید و دچار مشکل نشید توی انتخاب رنگ ها و کار کردن باش. خب ببینید توی این بحث این زمان هست و جزئیات و معمولا هم اینقدر تعداد فیگورهایی که شما باید کار بکنید، معمولا حالا به هر حال سوژه هایی که میدن زیاد قراره باشه.
معمولا نمیشه خیلی در اندازه های بزرگ، سایزهای بزرگ شما فیگورها رو کار بکنید. به این دلیل خیلی هم وارد جزئیات، مخصوصا حالا توی انگشت ها و جزئیات صورت نمیتونید بشید. پس این خلاصه کردن ها رو هم باید تمرین بکنید و یاد بگیرید. یه جاهایی با کم، خیلی کم استفاده بکنید رنگ مشکی رو، ولی یه جاهایی که دیگه رنگ ها جواب نمیدن، کاغذ پر از رنگ شده و تأکیدهایی مجبورید بکنید، میتونید از مشکی هم استفاده بکنید. خب الان رنگ ها رو بیشتر تقسیم میکنم توی فضا، یعنی یک مقدار فضا هم باید رنگین تر بشه. این زرد سبز هست، یک ذره روشن جوندار. خب ببین همین آبی رو من برای بک‌گراند هم استفاده کردم، ولی تفاوتش چیه؟ من اینجا دارم با فشار بر مداد رنگ‌های تیره‌ای، خطای تیره‌ای، بافت‌های تیره‌ای دارم ایجاد میکنم، ولی در بک‌گراند خیلی من به مداد فشار نمی آوردم و خط تیره‌ای ازش نمیخواستم. اونجا خیلی کم رنگ استفاده میکردم، باش خطای کم رنگ میکشیدم و همین خطای کم رنگ دقیقا اون فاصله رو ایجاد میکرد، این توهم و تصور فاصله رو درست میکرد. باز بک‌گراند گردش رنگ ها رو دقت کنید. جهت حرکت خطها، اگر جهت حرکت دستتون درست باشه، یعنی شما با کمترین حرکات، کمترین رنگ ها میتونید بیشترین بازنمود حالت رو داشته باشید. خب باز بحث هارمونی هست و مثلا همین رنگی که توی کفش ها بود توی لباس و برعکس از لباس به کفش ها، همون هم آبی ها هم قهوه‌ای ها و بنفش ها، این گردش ها هم توی اون یک شخص و هم توی افراد دیگه‌ای که توی کار هستن، ولی خب این کم و بیش زیاد و کم میشه توی تمام افرادی که توی کادر ما قراره باشه، به یک میزان نیست. حالا میتونید یک بافتی هم به اشیاء بدید، یک تنوعی بدید، مثلا یک مکعب مستطیل خالی نکشید تحت عنوان یک چهارپایه نیمکتی چیزی، میتونید یک بافتی هم بدید بهش، یک به هر حال خلاقیتی. مثلا چون که گفتم روی دیوارها میتونید قاب‌های عکسی یا حالا ابزار اشیاء خاص دیگه، مثلا توی کنج اتاق‌ها گلدانی، آباژوری
میز تلفنی، همچین چیزهایی میتونید بسته به شرایط موضوعیتون میتونید استفاده بکنید. به همین دلیل شما باید عکس هم زیاد ببینید. تمرین شما فقط محدود به کار کردن نمیشه. شما باید از فضاهای مختلف هم عکس ببینید، مثلا فضاهای سنتی قدیمی، مثلا بافت سنتی خونه های قدیمی، یا اینکه حالا نمیدونم مثلا خونه های قدیمی تر، یا برعکس خیلی فضاهای مثلا مدرن. شاید همچین موضوعی به شما دادم که اصلا آینده رو کار بکنید، یا به هر حال هر موضوع دیگه‌ای باید هم بتونید تصور و تجسم خوبی داشته باشید و هم خلاقیت در بیان کارها و چیدمانی که توی فضای کاریتون انجام میدید. خب زمانی ویدیو هم به پایان رسید. تمرین بکنید، کامنت بذارید برامون، قبلش لایک، و موفق باشید تا ویدیو بعدی. بدرود.